در یکی از عصرهای تابستان سال 1944 دکتر هانس بک به همراه همکارانش در حال آماده کردن هواپیمایی در یکی از باندهای نظامی برای آزمایش نخستین پرواز اون بودند. سرانجام پس از مدتی عملیات چک‌های ابتدایی انجام شد. سپس 2 نفر از خلبانان زبده نیروی هوایی آلمان نازی سوار هواپیمای عجیب و غریبی شدند. چند دقیقه بعد غرش موتورهای جومو 204 به گوش رسید و پرنده جدید و ناآشنایی به آرامی به سمت باند پرواز حرکت کرد و پس از مدتی به آرامی از باند پرواز جدا شد و در آسمون به پرواز در اومد. لبخند روی لبان دکتر ویک حاکی از رضایت وی از نتیجه مدت‌ها تحقیق بود. هواپیمای یونکر 287 عجیب ترین هواپیمای جنگ جهانی دوم. هواپیمایی که اون روز برای اولین بار به پرواز در اومد هواپیمای جز یونکر 287 نبود. این هواپیمای انقلابی یکی از عجیب ترین هواپیماهایی بود که تا اون روز به چشم هر خلبانی اومده بود. طرح جالب بالهای رو به جلوی اون تا مدت‌ها برای بسیاری جای سوال بود. در کنار این طرح بی‌نظیر صدای موتورهای جت اون نیز حاکی از وجود پیشرفت دیگه‌ای بود که تا اون زمان هیچ یک از کشورهای دیگه به اون دست نیافته بودند. در ابتدای سال 1943 میلادی، یعنی در جنگ جهانی دوم، دولت نازی آلمان از نیروی هوایی و گروه طراحی اون درخواست ساخت هواپیمای بمب‌افکنی رو کرد که نیازی به جنگنده‌های دیگه برای اسکورت نداشته باشه و بتونه با سرعت بالا و بدون دغدغه از رهگیری شدن توسط هواپیماهای جنگنده دشمن عملیات خود رو در ارتفاعات بالا انجام بده و به منطقه خودی برگرده. در اون زمان تقریباً چند سالی بود که اولین نمونه‌های موتور جت توسط دکتر هانس فون آزمایش شده بود. به همین دلیل ابتدا گروه طراحی بمب‌افکنی با موتورهای جت رو طراحی کرد که دارای بالهای به عقب برگشته همانند هواپیماهای امروزی بود. اما به زودی گروه متوجه شد که عملیات برخاست، بمباران و نشست هواپیما اکثراً در سرعت‌های کمی صورت می‌گیره. پس به کارگیری بالهای به عقب برگشته که نیروی کمتری رو در سرعت‌های پایین تولید می‌کردن کار عاقلانه‌ای نبود. سرانجام دکتر ویک سرپرست گروه طراحی هواپیمایی با بالهای رو به جلو رو پیشنهاد کرد که تا اون زمان هیچگاه جهان هوانوردی چنین هواپیمایی به خود ندیده بود. در بالهای معمولی هنگامی که سرعت هواپیما به سرعت وامانده شدن یا استایل می‌رسید، ابتدا نوک بالها استایل می‌شدند که نتیجه اون عمل نکردن شهپرها و در نتیجه گرفتن قدرت انجام هر عملی از خلبان بود. اما در بالهای جلوگرا نخستین محلی که استایل میشد ریشه بالها بود و به همین دلیل هواپیما هنوز به علت وجود شهپرها کنترل پذیر بود. این ایده مورد قبول گروه طراحی قرار گرفت. برای اینکه یو 287 سریعاً آماده خدمت در نیروی هوایی بشه، گروه طراحی برای نخستین پرواز این جنگنده بسیاری از قسمت‌ها رو از هواپیماهای قبلی استفاده کردند. برای مثال بدنه این هواپیما همون بدنه بمب‌افکن هینکل 177، دم هواپیما همون دم یونکر 388 و چرخ‌های دماغه همون چرخ‌های بمب‌افکن بی 24 بودند. ظاهراً تنها چیزی که این هواپیما رو از هواپیماهای قدیمی‌تر متمایز می‌کرد طرح عجیب بالهای رو به جلوی اون بود. شهپرهای بزرگی برای این هواپیما در نظر گرفته شده بود که بیشترین نیرو رو برای برخاستن این پرنده فراهم می‌کرد. اما اختلاف به همینجا ختم نمی‌شد. این بار گروه طراحی دیگر از موتورهای پیستونی استفاده نکرد، بلکه ریسک به کارگیری موتورهای جت ناآزموده رو پذیرفت. نهایتاً برای تأمین نیروی پیشانی هواپیما 4 موتور توربوجت جومو 204 در نظر گرفته شد که هر یک قدرتی معادل 1984 پوند تولید می‌کردند. اما جایگیری این موتورها در یونکر 287 عادی نبود. 2 موتور از 4 موتور زیر بالها و 2 موتور دیگه به طرز عجیبی در دو سمت دماغه قرار می‌گرفتند. ممنون از شما که تا اینجای ویدیو با ما همراه بودید. قبل از اینکه ادامه ویدیو رو با هم ببینید، خیلی ممنون میشم که این ویدیو رو برای حمایت از ما لایک بکنید. سرانجام روز موعود فرا رسید. در 16 آگوست 1944 هواپیمای بی‌نظیر و تاریخی یو 287
از آشیونه بیرون آورده شد و پس از مدتی به پرواز در اومد. نتایج حاصل از پرواز همه حاکی از کنترل عالی و مانورپذیری بی‌نظیر این هواپیما داشتند. ظاهراً هیچ گونه مشکلی از نظر هدایت هواپیما به روز نیافته بود. خلبانان این هواپیما گفته بودند که این هواپیما بسیار به راحتی از شیرجه‌ها خارج شده و به حالت پرواز عادی باز می‌گشت. این هواپیما در نخستین پرواز در یک شیرجه به سرعت بالای 404 مایل بر ساعت نیز دست پیدا کرد که در نوع خود برای یک بمب افکن سرعت باور نکردنی بود. ورود هواپیما پس از پرواز آزمایشی نیز بسیار به آرامی و بدون هیچ مشکل خاصی انجام گرفت و برای نخستین بار پرواز یک هواپیمای بالرو به جلو با موتورهای جت در تاریخ هوانوردی ثبت شد. پس از موفقیت نمونه اول هواپیما، نمونه دوم نیز قرار بود که بر پایه همین هواپیما ساخته بشه، اما این نمونه دارای موتورهای نیرومندتر بود که نیروی 2866 پوند راست تولید میکرد. همچنین جایگیری موتورها نیز این بار با مدل نمونه اول تفاوت داشت. در نمونه دوم تصمیم بر اون گرفته شده بود که هر 4 موتور برای بالانس و ایجاد تعادل در زیر بالها قرار بگیرند. همچنین قرار بر آن بود که نمونه سومی نیز از این هواپیما ساخته شد که دارای 6 موتور بود و هدف رسیدن به سرعت‌های بسیار بالا را دنبال می‌کرد. قادر به رسیدن به سرعت‌های بالای 509 مایل بر ساعت باشه. گفتنیه که این هواپیما از سیستم کابین تحت فشار نیز بهره می‌برد. بدین معنی که خلبانان لازم نبود برای پرواز در ارتفاعات بالا با خود اکسیژن حمل کنند، بلکه سیستم‌های تعبیه شده در هواپیما اکسیژن مورد نیاز رو در کابین فراهم می‌کرد. در سال 1945 و همزمان با فروپاشی آلمان نازی، نمونه دوم یونکر 287 در حال ساخت بود که کارخانه یونکر توسط نیروهای شوروی اشغال شد. در سال 1947 یعنی 2 سال پس از پایان جنگ، یونکر نمونه دوم هم در شوروی آماده شد، اما به دلیل اینکه روس‌ها هیچ علاقه‌ای به ساخت چنین هواپیماهایی نشون نمیدادند، این هواپیما دیگه هیچ وقت پرواز نکرد و ماجرای یونکر 287 همونجا پایان یافت. سالها بعد آمریکایی‌ها به مدد سازمان هوافضایی ناسا و مدارکی که از آلمان نازی در مورد طراحی این گونه هواپیماها به دست اومده بود، هواپیمای بالرو به جلوی X-29 طراحی و ساخته شد. در چند دهه گذشته ظاهراً روس‌ها دوباره دفترچه خاطرات خود رو ورق زده و به یاد طرح‌های جاودانه دکتر وک افتادند و نتیجه تحقیقات اونها در مورد این هواپیماها به صورت جنگنده سوخو 47 برکاوت تحقیق یافت. جالب اینجاست که این هواپیماها که در چند دهه اخیر ساخته شدند، همگی از سیستم‌های پیچیده کامپیوتری برای کنترل پروازشون استفاده می‌کنند، در حالی که هواپیمای یونکر 287 تنها از همان سیستم‌های مکانیکی استفاده می‌کرد. ممنونم که تا انتهای این برنامه همراه من بودید. اگر می‌خواهید با جنگنده بالرو به جلوی سوخو 47 روسیه آشنا بشید، روی این ویدیو کلیک کنید.